بسم الله الرحمن الرحیم. فرق علم و جهل. علم به علاوه فقر میشه قناعت. علم به علاوه ثروت میشه نوآوری. علم به علاوه آزادی میشه خوشبختی. علم به علاوه قدرت میشه عدالت. علم به علاوه دین میشه استقامت. جهل به علاوه فقر میشه جرم. جهل به علاوه ثروت میشه فساد. جهل به علاوه آزادی میشه هرج و مرج. جهل به علاوه قدرت میشه استبداد. جهل به علاوه دین میشه تروریسم. دوستای عزیزم، اون چیزی که باعث خوشبختی ما میشه علم و آگاهی و هنر ماست. تا میتونید علم و آگاهی و هنرتون رو افزایش بدید. حق یارتون.